نوروز در آنجاست که یاران همه جمعند، گلها همه جمعند، هزاران همه جمعند. نوروز در آنجاست که از کینه اثر نیست، مردم به سر خوان فراوان همه جمعند. ببینید از مصرع‌ها چنین برمی آید که نوروز جشن فراوانی، آغاز زنده شوی طبیعت، برابر شوی شب و روز را در بر میگیرد. باید قید کنم که نوروز تاریخ دور و دراز داشته، حتی از دوران دولتداری ساسانیان نیز نشانه های جشنگیری عید نوروز مشاهده می شود. چرا که از سکه هایی که در دوران ساسانیان مشاهده می شود، مردم برای یکدیگر از سکه های نوروزی تقدیم می کردند، چرا که بعضی سکه ها با نام نوروز مشهور بودند و فرضیه یک تاریخ دور و دراز داشتن جشن نوروز از آن عبارت است که در شهرک سرزم پنجکند که تاریخ 5500 ساله دارد، از جشنگیری عید نوروز نشانه ها هویدا گردیده است. بنابر همین نوروز توانست در تاریخ دور و دراز به یک همچون امروز به یک جشن بین المللی مبدل گردد و این هم باشد با تشبث و تلاش های سرور کشور ما با سازمان ملل متحد. نوروز همچون یک جشن بین المللی در حوزه کشورهای نوروز جشن گرفته می شود. آب نیز در نیاکان ما همچون یک رمز مقدس، همچون یک عنصر هستی حیات به قید گرفته شده است و اینک ما امروز در ساحل دریای شیرکند قرار داریم و باید قید کنم که دریایی که ما در ساحل آن ایستاده ایم یکی از دریاهای مصفای تاجیکستان به حساب می رود و سازمان ملل نیز تاجیکستان را همچون تشکل دهنده آبهای مصفا شناخت و همه ساله از سال 2000 این جانب از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان به سازمان ملل متحد تشبث ها وابسته به حفظ ذخیره‌های آبی، استفاده عاقلانه ذخیره‌های آبی و اینچنین حفظ پریخ‌ها پیشنهاد می‌گردد و خوشبختانه تشبث‌های جانب تاجیکستان که مضمون ماهیت منطقوی و اهمیت حفظ ذخیره‌های آبی را در بر می‌گیرد، در یک مدت کوتاه در سازمان ملل متحد قبول می‌گردند و این هم باشد این تشبثات توانستند که جمهوری تاجیکستان را در سطح بین المللی معرفی نمایند. با پیشنهاد جمهوری تاجیکستان یعنی که اعلان گردیدن روز بین المللی حفظ پریخ‌ها به سازمان ملل متحد و سازمان ملل متحد هم باشد سنه 21 مارس را همچون روز جهانی پریخ‌ها اعتراف کرد و هدف از اعتراف گردیدن سنه 21 مارس همچون روز بین المللی حفظ پریخ‌ها این هم باشد ارزگزاری جامعه جهانی به عنعنه و جشن‌های ملی نیاکان تاجیکان می باشد و باید از این اقدام همه تاجیک و تاجیکستانیان فخر باید کرد. سنه 21 مارس مردم تاجیک دو جشن بین المللی را جشن می‌گیریم. یکی باشد جشن بین المللی عید نوروز و دیگری باشد سنه 21 مارس همچون روز جهانی پریخ‌ها. این هم باشد با تشبث تاجیکستان و چنین تشبث و چنین پیشنهادها تاجیکستان ما را همچون کشوری دارای ذخیره‌های آب‌های مصفا و پریخ‌های بزرگ در سطح جهان معرفی کرد.